درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت دوم از فصل ششم و در این جلسه ما در این بخش از فصل خودمون هستیم. موضوع این جلسه ساختار شرکت‌های خدماتیه. خیلی خلاصه بخوام بگم که در این جلسه چه اتفاقی قراره بیفته. قراره که با هم دیگه به یه شناختی نسبت به شرکت‌های خدماتی برسیم، یه دیدگاهی و یک نقطه نظری نسبت به شرکت‌های خدماتی پیدا بکنیم تا این شناخت و نقطه نظر یا دیدگاهی که پیدا می‌کنیم در فصل‌های بعدی که بخوایم انواع حسابداری رو یاد بگیریم خیلی به ما بتونه کمک بکنه. یه تعریف خیلی خلاصه از شرکت‌های خدماتی داشته باشیم. شرکت‌های خدماتی به شرکت‌هایی گفته میشه که کالای فیزیکی و ملموس ندارن و کالای ملموس یا فیزیکی به فروش نمیرسونن و محصولات خودشون رو در قالب خدمت یا خدماتی که دیده نمیشه به مشتری ارائه میده. البته اینکه میگیم دیده نمیشه، خب وقتی یه شخصی میاد یه خدماتی به ما میده، ما اون خدمات رو داریم میبینیم، ولی خود اون کالا رو نسبت به اینکه مثلا بریم یه موبایل بخریم نمیتونیم ببینیمش. به این شرکت‌ها میگن شرکت‌های خدماتی. شرکت‌های خدماتی انواع مختلفی دارن بچه‌ها، میتونن تو زمینه‌ها و حوزه‌های مختلف کار بکنن. مثلا دانشگاه یک مجموعه یا یک سازمان خدماتیه، داره در قالب خدمت به یک سری مشتری که حالا اینجا دانشجو اسمش رو گذاشتیم خدمات آموزشی ارائه میده. یا مثلا بیمارستان که یه مکانیه برای مراجعه بیمارا، یه مکانیه که داره خدمت درمان و یه سری خدمات رو به هر حال به بیماران خودش میده و این بیماران رو میتونیم یه جور مشتری برای این مجموعه به حساب بیاریم اگه بخوایم از نظر حسابداری بهش نگاه بکنیم. مجموعه که خدمات مشاوره میدن، حالا تو هر زمینه‌ای مشاوره های مختلفی که به مردم ارائه میدن میشه یه جور خدمات. مشاوره های آموزشی، مشاوره های قانونی، هر مدل مشاوره‌ای که شما تصور بکنید، خب مردم مراجعه میکنن به عنوان مشتری. ممکنه مبلغی رو پرداخت کنن، ممکنه مبلغی رو پرداخت نکنن، دیگه بستگی به فعالیت تجاری یا غیر تجاری بودن اون سازمان داره. مراکز مثلا پشتیبانی، مراکز یا مجموعه های تعمیرات، خدماتی که میدن خیلی زیاده دیگه. مثلا این عکسی که الان براتون آوردم یه نمونه از مثالشه که خب این شخص داره یه خدمتی ارائه میده. اگر طرف شرکتی باشه اون شرکت میشه یه شرکت با فعالیت خدماتی. صرفا میخوام یه چند تا کاتگوری مختلف بیارم تا ذهنتون بازتر بشه. عکس بعدی مثلا مجموعه هایی که خدمات حمل و نقل میدن، میتونن خب جزو این مدل ها باشن. خیلی بچه‌ها مدل ها و تنوع مختلفی هست، من صرفا چند تا مدلش رو به عنوان مثال آوردم، ولی خب نمیشه تعداد مشخصی براش در نظر گرفت. مجموعه خدماتی خیلی زیادن، تنوعشون خیلی زیاده و صرفا با چند تا عکس خواستم یه ذره آشناتر بشید با اون کلمه خدمت. ما به چه چیزایی خدمت میگیم؟ وقتی چند تا نمونه با هم دیگه بریم طبیعتا شما ذهنیت بهتری پیدا میکنید. خب عکس های مربوط به نمونه شرکت های خدماتی رو دیدیم. بچه‌ها من هدف اصلیم اینه که شما رو به یه شناخت بهتر و دقیق تری نسبت به ساختار شرکت های خدماتی برسونم. برای همین من یه ساختاری کشیدم رو پاورپوینت، مرحله به مرحله این ساختار رو میبرم جلو و شما تصور کنید که مثلا یه شرکت خدماتی و فعالیت یه شرکت خدماتی رو دارید از بالا، از زاویه بالا نگاه میکنید بهش. یه شرکت خدماتی اگه در نظر بگیریم داره یه واحدهای مختلفیه. مثلا ما در شرکت خدماتی خودمون واحد حسابداری داریم، جایی که حسابدارا مشغول به کارن، جایی که رویدادهای مالی شناسایی میشن، تجزیه و تحلیل میشن، ثبت میشن. تمامی این درسایی که تا الان شما گذروندین تو قسمت‌های گذشته خب جزو مواردی بودن که حسابدارا تو سازمان‌ها انجام میدن. یه شرکت خدماتی دیگه چه بخشی میتونه داشته باشه؟ بخش خزانه، فروش، بخشی که کارمندهای فروش نشستن به تلفن‌ها جواب میدن یا حالا به نحوه دیگه‌ای با مشتری‌ها ارتباط برقرار میکنن و اون خدمات رو
به مشتری های مورد نظر به فروش میرسونن، میشه بخش فروش. بخش دیگه که داره بخش خزانه است. بخش خزانه میشه همون جایی که یه شخصی یا اشخاصی مسئول صندوقن، مسئول پرداختان، مسئول دریافتان، چک‌ها رو مینویسن میدن و در واقع در این بخش ما حالا هر شرکتی میتونه این بخش رو داشته باشه. یه شرکتی میبینی خیلی بزرگه، واحداش خیلی مجزاست، یه واحد فروش مجزا داره، یه واحد خزانه مجزا داره، بخش حسابداری مجزا داره. یه شرکتی هم میبینید که سایزش سایز بزرگی نیست بچه‌ها، صرفا مثلا همون بخش دریافت و پرداختش هم تو خود حسابداری انجام میشه و توسط یه نفر اصلا انجام میشه. این که حالا من جدا کشیدمش این دلیل بر این نیستش که مثلا یه بخشای واحد، یه اتاق، یه طبقه ای از یه ساختمان مخصوص خدمات، مخصوص خزانه باشه، یه طبقه مخصوص مثلا حسابداری باشه. نه، اینا یه چیز نسبیه و یه حالت ساختاری داره. اگه ما بخوایم واحدهای مختلف رو تقسیم بندی کنیم، میتونیم از نظر حسابداری شرکت خدماتی رو به این بخشا تقسیم کنیم. حالا اینکه توسط یه نفر انجام بشه یا توسط چندین نفر خیلی موضوع صحبت ما نیستش. پس تا اینجا ما واحد حسابداری رو داریم، واحد خزانه رو داریم، واحد فروش رو داریم و این واحدها کار خودشون رو انجام میدن. هممون هم میدونیم که وظیفه هر کدوم از این واحدها چیه. یه شخصی که با شرکت خدماتی ما ارتباط داره و خیلی نقش مهمی داره مشتریه. معمولا تو شرکت‌های خدماتی این فرآیند اتفاق میفته. مشتری میاد یه درخواست خرید میده، میگه که سلام، مثلا من فلان خدمت رو نیاز دارم، تماس میگیره با واحد فروش. واحد فروش بسته به اون خدماتی که اون شخص نیاز داره، اگر اون شخص خب خدماتو میشنوه، بسته به این که مثلا چه چیزی نیاز داره، میگه من این خدماتو میخوام. واحد فروش براش فاکتور فروش ارسال میکنه، مشتری فاکتوره رو میبینه و در نهایت اگه اون فاکتور تایید بشه، پرداختش رو به واحد خزانه یا به مثلا وجهش رو به حساب بانکی شرکت میریزه. بچه‌ها ما اگه توجه بکنید اینجا داریم رویدادهای مالی خیلی کلی و اون رویدادهای اصلی که در شرکت خدماتی اتفاق میفتن صرفا میبینیم که رویدادش اینجوریه که خب یه شخصی با واحد فروش ارتباط میگیره، درخواست خرید میکنه، فاکتور ارسال میشه، دریافت مبلغ توسط شرکت انجام میشه، در نهایت اون واحد عملیات شرکت که قرار بره خدمات ارائه بده وارد عمل میشه و میره اون خدمات به مشتری ما ارائه میده. واحد حسابداری چی کار میکنه؟ واحد حسابداری معمولا میاد رویدادهای مالی که در واحدهای مختلف شناسایی میشن و شناسایی میکنه. بخش حسابداری حقوق دستمزد رو داره، حسابداری دارایی ها رو انجام میده، سایر واحدها رو میاد کنترل میکنه، امور قانونی و مالیاتی رو میاد انجام میده، مثلا امور مربوط به بیمه تامین اجتماعی، مربوط به سازمان امور مالیاتی، بحث هزینه ها رو مدیریت میکنه یا شناسایی میکنه و اینجوری میتونیم یه تقسیم وظایفی نسبت به واحدهای مختلف در شرکت‌های خدماتی داشته باشیم. خیلی روند ساده‌ایه و این نسبت به بزرگی شرکت میتونه روند متفاوتی هم باشه بچه‌ها، ولی کلیت کار این سه تا واحد تو شرکت‌های خدماتی از نظر حسابداری. بقیه واحدها هم ممکنه وجود داشته باشه، هم ممکنه واحدهای دیگه هم باشه. این خیلی کلی بود و تقریبا 90% شرکت‌های خدماتی یه همچین قالبی دارن. حالا میتونن واحدهای مجزای دیگه هم داشته باشن. نکته‌ای که وجود داره، ما به ناحیه‌ای که واحد خزانمون وجود داره اصطلاحاً میگیم حسابداری خزانه. اگه جایی شنیدید که میگن مثلا حسابدار مسلط به امور خزانه داری یا امور دریافت و پرداخت، مربوط به همین ناحیه است. به جایی که بخش فروشمون فعالیت داره میگیم حسابداری فروش و در واقع به این شکل میتونیم این وظایف رو تقسیم بندی کنیم. و به جایی که حسابداری یعنی واحد خود حسابداری فعالیت داره میگیم حسابداری حقوق دستمزد، چون داره حقوق دستمزد رو حساب میکنه. میگیم حسابداری دارایی ها، حسابداری هزینه ها. بچه خود واحد حسابداری که من براتون یه دونه دایره کشیدم شاید توی شرکتی مثلا تقسیم بشه به 10 تا واحد مختلف، 10 تا اتاق حسابداری مختلف. هر اتاق هم وظیفش مثلا محاسبات و یه سری داستانه خاص خودشه. میبینیم مثلا توی شرکت انقدر از نظر سایز بزرگه
که فقط مثلا 10 نفر حسابدار حقوق دستمزد داره یا 20 نفر حسابدار حقوق دستمزد داره، چون حقوق دستمزد فرآیند واقعا زمانبریه، مخصوصا اگه خود کارکنان ما تعدادشون خیلی زیاد باشه. هرچی تعداد بالاتر باشه این فرآیند پیچیده‌تر میشه. البته به کمک نرم افزارها خب این مسئله خیلی مدیریت شده، حل شده، از نظر زمان خیلی تغییر کرده نسبت به گذشته محاسبات حقوق دستمزد، ولی به هر حال پیچیدگی‌های خودش رو همزمان داره. و به این شکل ما میتونیم ساختار یه شرکت خدماتی رو توصیف بکنیم. این مجموعه کلی میشه حسابداری خدماتی. بچه هر کدوم از اون دایره اسامی خودشو داشت: حسابداری دریافت و پرداخت خزانه، حسابداری فروش، حسابداری مربوطه به چی بود اسمش، حقوق دستمزد، دارایی ها و هزینه ها. ولی کلیت کار رو اگه بخوایم ببینیم، یعنی اگه به عنوان حسابدار بخوایم جایی مشغول بشیم و بخوایم نحوه حسابداری در شرکت‌های خدماتی آموزش ببینیم، باید دنبال آموزش حسابداری شرکت‌های خدماتی باشیم. حالا سوال اصلی که پیش میاد اینه که این ساختار در کدینگ حسابداری بچه‌ها چه شکلیه؟ یعنی سوال اصلی که شما الان تو ذهنتون شکل بگیره. من قبلا گفته بودم در رابطه با کدینگ حسابداری، تعریفش رو اگه قسمتش رو ندیدید حتما برگردید ویدیوی آموزش کدینگ حسابداری رو ببینید. ولی این ساختار شرکت خدماتی در نهایت اگه بخوایم در قالب حسابداری اجراش کنیم، باید بیایم تو کدینگ حسابداری اول اجراش کنیم و شما باید در قالب کدینگ حسابداری ساختار شرکت‌های خدماتی رو بشناسید. در جلسه بعدی قراره که بیام این موضوع بهتون بگم. جلسه بعدی میام ساختار کدینگ شرکت‌های خدماتی رو بهتون آموزش میدم تا یکم هم با ساختارها تو حسابداری آشنا بشین، هم با حساب‌ها آشنا بشین. همین که جلسات یعنی فصل‌های بعدی که رفتیم تو فصل‌های عملیاتی تر، راحت‌تر بتونید با این قضیه ارتباط بگیرید. جلسه امروزمون به پایان رسید. دعوتتون میکنم اگه از ویدیوها خوشتون اومده، اگه علاقه دارید ویدیوهای بیشتری از حساب تویوب نگاه کنید، کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام، وبسایت حساب تویوب، ولی از همه مهمتر کانال یوتیوب و سابسکرایب شماست که در واقع این دلگرمی رو به ما میده که کاربرا از محتوای آموزشی خوششون اومده و دوست دارن که بازم ویدیوها رو تماشا کنن. اگه دوست داشتید حتما به یوتیوب ما سر بزنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. در قسمت قبلی بچه‌ها ما چارت سازمانی رو داشتیم. در قسمت بعدی قراره که بریم سراغ موضوع کدینگ حسابداری شرکت‌های خدماتی. قسمت بعدی رو پیشنهاد میکنم از دست ندین. البته که این فصل کلا من در قسمت اولم بهتون گفتم فصل بسیار مهمیه و سعی کنید که کلا موضوعاتش رو از دست ندین. فصل ساختاری بسیار مهمیه و در فصل‌های بعدیتون بسیار تاثیرگذاره. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.